به ریاست محترم ثبت مرکزی و مالکیت فکری قابل توجه ریاست جوازنامه این جانب نایده بنت حاجی باز محمد دارنده تذکره نمره 441739 فعلا مقیم آلمان با نظر داشت به شرایط فعلی و شرایط عدم فعالیت سالیان متمادی که ناشی از شرایط ناگوار امنیتی و شرایط اقتصادی نامساعد می باشد موافقت خود را با این الهال شرکت تیمور لیمیتد ابراز می دارم و نظر به تصویب شرایط فعلی و عدم فعالیت سالیان متمادی همراه با جرایم سنگین نقدی که سالانه از توان ما بالا می باشد و یک ضرر کمرشکن منصوب می شود موافقت دارم لحاظا خوشمندم تا در زمینه انحلال شرکت لطف نموده و بدون کدام تأخیر اجرا نمایید و از این که ما در شرایط کرونا و دفاتر سیاسی در آلمان مراجعه کرده نمیتوانیم لحاظ از طرف من حاجی باز محمد و ولد نور محمد که معاون شرکت است و همچنان پدرم است از طرف من سرایت ها تام در زمینه انحلال شرکت را دارد با احترام نایده بنت حاجی باز محمد.